با آلیه موفقیت ملاقات کنید. اگر انسان خوش اقبال باشد، طالع خوب و نیاز به پیشگویی ندارد، او را در فرات بیندازد، با یک مروارید شناکنان بیرون می آید. ضرب المثل بابلی. آرزوی خوش اقبالی یک آرزوی همگانی است. این آرزو به همان اندازه که در افکار مردم بابلی باستان در هزاران سال پیش قوی بود، در افکار مردم امروزه نیز قوی است. همه ما امیدواریم که مورد عنایت الهی به مفهوم خوش اقبالی واقع شویم. آیا راهی وجود دارد که بتوانیم او را ملاقات کنیم و نه تنها توجه مطلوب بلکه با بخشندگی زیاد او را به خود جذب نماییم؟ آیا راه برای جذب خوش اقبالی وجود دارد؟ این چیزی است که مردم بابلی باستان آرزو داشتند بدانند. این دقیقاً چیزی است که آنها تصمیم گرفتند تا کشف کنند. آنها انسان‌های زیرک و اندیشمندان ذره‌بین بودند. این مطلب نشان می‌دهد که چرا شهر آنها ثروتمندترین و قدرتمندترین شهر در زمان خود بود. در زمانهای دور آنها مکتب یا دانشگاه نداشتند. با وجود این آنها یک مرکز آموزشی داشتند که بسیار هم به کار می آمد. در بین ساختمانهای مستحکم در بابل، این ساختمان از نظر اهمیت با کاخ شاه، باغهای معلق و معبدها برابری می کرد. در مورد این بنا در تاریخ خیلی کم و در واقع هیچ صحبت نشده است، در حالی که این بنا نقش موثری بر روی تفکر آن زمان عمل می کرد. این ساختمان معبدی آموزشی بود، جایی که علمهای گذشته را معلمان داوطلب در آن تدریس می دادند و موضوعهای جالب روز را در صنف‌های آزاد به بحث می گذاشتند. درون این ساختمان تمام انسانها مساوی بودند. فرو افتاده ترین غلامان می توانستند با مسئولیت کامل در مورد مثالهای خاص با یک شاهزاده کاخ سلطنتی به مباحثه بپردازند. در بین افراد زیاده که به معبد آموزشی رفت و آمد می کردند، مرد ثروتمند و دانای با نام ارکد وجود داشت که به ثروتمندترین مرد بابل معروف بود. او تالاری مخصوص به خودش را داشت که هر روز بگاهی افراد زیاد از پیر و جوان و بیشتر میان سالان برای بحث پیرامون مطالب جالب در آن گرد هم می آمدند. تصور کنید که پشت دری تالار پنهان گوش می کنیم تا بفهمیم آنها چگونه خوش اقبالی را به خود جذب می کردند. آفتاب مانند توب بزرگ سرخ از آتش در بین غبار صحرا می درخشید. زمانی که ارکد به سمت منبر سخنرانی آشنای خود قدم برمی داشت، 4 فرد دارای مرتبه منتظرش بودند. آنها روی قالنچه های کوچکی خود که روی زمین پهن کرده بودند می نشستند. تعداد دیگر هم در حال رسیدن بودند. ارکد پرسید: امشب باید در مورد چی چیز بحث کنیم؟ پس از اندک تأمل نساجی بلند قامت برخاست و گفت: من مطلبی دارم که می خواهم در اینجا بحث شود، ولی می ترسم که این مطلب برای تو، ارکد و دوستان خوبم خنده آور به نظر برسد. به اصرار ارکد و دیگر دوستانش برای ارائه مطلب او ادامه داد: امروز روز اقبال من بود، چون یک همیان پر از تکه های طلا پیدا کردم. ادامه خوش اقبال بودن آرزوی من است. با توجه به اینکه احساس میکنم همه انسانها آرزوی مشابه آرزوی من دارند، پیشنهاد میکنم در مورد چگونگی جذب اقبال خوب به انسان بحث کنیم. ارکد گفت: موضوعی بسیار جالب پیشنهاد شد. یکی از ارزشمندترین بحث‌های ما از نظر برخی افراد گویا امکانیت ماندن تقدیر از پیش تعیین شده است، ولی موضوعی که باعث وقوع اقبال برای یک شخص می شود ممکن است کاملا اتفاق مانند یک تصادف بدون هیچ هدف و دلیل خاص برای هر کس اتفاق بیفتد. برخی از دیگران بر آن عقیده‌اند آورنده همه خوشی‌ها آلیه سخی ما اشتر است که همیشه به کسانی که خوشحالش کنند پاداش می دهد. بحث کنید دوستان، شما چی نظر دارید؟ آیا باید بجوییم تا راهی را که اقبال خوب از آن طریق به سمت یکی از ما جذب می شود پیدا کنیم؟ بله، بیایید این بحث را ادامه دهیم. گروه مشتاق شنوندگان پاسخ دادند:
پس حرکت ادامه داد. برای شروع بحثمون بیاید از افرادی که گرد و اطرافمان هستند از تجربه مانند تجربه نساج در به دست آوردن چیز بدون زحمت خودشان داشتن بپرسیم. چند لحظه سکوت برقرار شد و همه منتظر بودند تا کسی پاسخ دهد، ولی کسی جواب نداد. چی؟ هیچ کس؟ حرکت گفت. پس این خوش اقبال باید خیلی کامیاب باشد. حالا چه کسی میداند که کجا باید دنبالش بگردیم؟ من میگویم مرد جوان خوشپوش در حالی که برمیخواست جواب داد. وقتی فرد در مورد امکانیت صحبت میکنه، آیا این طبیعی نیست که ذهنت به سمت قمارخانه رود؟ آیا همیشه افرادی را نمیبینیم که در درگاه الهی اشتر به دعا میپردازند تا او برایشان بخت خوب در نظر بگیرد؟ وقتی دوباره روی صندلیاش مینشست، صدای گفت: ننشین، داستانت را ادامه بده. آیا بخت تو در سری میزی قماربازی بود؟ آیا بخت برای تو خندید؟ آیا بخت به تو کمک کرد؟ من میخواهم گوش کنم تا چیزی آموزم. آیا او مکعب را طور فرود آورد که سمت سرخ رنگ آن بالا بیاید تا تو همیانت را از پول پر کنی، یا مکعب را به سمت آبی فرود آورد تا تاسریز تنگه های نقره سق به دست آمدت را از تو بگیرد؟ مرد جوان به سمت صداهای خنده مهربانانه برگشت و گفت: من مخالفی پذیرفتنی این که او آلهت از حضور من در آنجا خبر نداشت نیستم، ولی شما چی میگویید؟ مشتاقیم تا بشنویم و یاد بگیریم. شروع عاقلانه حرکت حرف او را قطع کرد. ما اینجا جمع شدیم که همه جانب این سوال را بررسی کنیم. اگر قضیه قمارخانه را نادیده بگیریم، در واقع یکی از غرایز معمول در اکثر انسانها که همان امتحان کردن امکانیت با خف بر روی مقدار نقره با امید به دست آوردن طلاست چشم پوشی کردیم. این چیزی است که تو در مورد مسابقات اسب دوانی دیروز به من گفتی. شنونده دیگری گفت: اگر آلهه در شرط بندی ها حضور پیدا میکرد، هیچگاه از حضور در مسابقات اسب دوانی جایی که عرابه های طلایی و اسبای خروشان هیجان بیشتری را به وجود می آورند چشم پوشی نمی کرد. حرکت صادقانه به ما بگو، آیا او دیروز در گوش تو گفت که روی آن اسب خاکستری از نینوه شرط بندی کنی؟ من دقیقاً پشت سری تو ایستاده بودم و به سختی توانستم باور کنم وقتی شرط خود را روی آن اسب گذاشتی. تو هم مثل همین ما میدانی که هیچ دسته در اشور نمیتواند بر اسبای قهری بابلی مورد علاقه ما در یک مسابقه عادلانه غلبه کند. آیا آلهه در گوش تو نجوا کرده بود که روی اسب خاکستری شرط بندی کنی؟ آیا او میدانست که اسب سیاهی که در قسمت درونی پیراه میدوید در دور نهایی موازنت را از دست میدهد و با اسبای قهری ما برخورد میکند و این امر باعث پیروزی اسب خاکستری می شود؟ حرکت لبخندی مداراآمیز به شخص شخ زد و گفت: چی دلیلی وجود دارد که ما احساس کنیم که آلهه خوب تا این اندازه به فردی که در مسابقه اسب دوانی شرط بسته مهربانی کند؟ از نظر من او آلهه عشق و وقار است که از کمک به افراد سزاوار و نیازمند لذت میبرد. من به دنبال او در بخت آزمایی ها و مسابقاتی که انسان ها پولی بیشتری را در نهایت از دست میدهند تا به دست آورند نمیگردم، بلکه در جایهای دیگری که اعمال مردمی ارزنده تر و سزاوار پاداش است دنبالش میگردم. در ساحه کشاورزی، در زمین، در معامله صادقانه و در تمام پیشه های انسانی امکانی به دست آوردن فایده در تلاش‌ها و تجارت‌های انسانی امکان پذیر است. شاید او همیشه پیروز نگردد، زیرا گاه حکم او در مورد مسئله ها ممکن است اشتباه باشد و گاه قضا و قدر ممکن است پیش او باز ایستد، ولی اگر او ایستادگی کند معمولاً صلاح کار خود را می‌یابد. این گونه خواهد شد چون همیشه موارد سودمند متوجه او می‌شوند، ولی وقتی فرد بازی می‌کند وضعیت برعکس می شود و فرصت‌های فایده از او روی برمیگردانند و به سمت متصدی بازی می روند، یعنی قماربازی. قماربازی طور ترتیب داده شده است که همیشه به سمت مهره ها می رود. شغل او این است که با تنگه هایی که بازیکنان شرط بندی می کنند برای خودش فایده منطقی درست کند. بازیکنان کمی هستند که بفهمند که فایده مهره ها چقدر مشخص و اقبال آنها برای برنده شدن چقدر نامشخص است. برای مثال بیایید شرط بندی روی بازی مکعب را
در نظر بگیریم. روی این شرط می‌بندیم که پس از هر باری پرتاب کدامش بیشتر بالا می‌آید. شرط می‌بندیم که اگر سرخ بالا آمد، متصدی بازی 4 برابر چیزی که ما در میان گذاشتیم به ما پس دهد. ولی اگر هر کدام از 5 جانب دیگری مکعب بالا آمد، تا تمام چیزی را که در میان گذاشتیم را از دست می‌دهیم. این توضیح نشان می‌دهد که در هر پرتاب ما 5 امکانیت برای باخت داریم. ولی چون جانب سرخ 4 برابر سپرده به ما می‌دهد، بنابراین 4 امکانیت برای برنده شدن داریم. در یک شب بازی در واقع متصدی برای فایده خودش 1/5 همه تنگه‌هایی را که شرط بندی شده‌اند در نظر گرفته است. آیا شخص می‌تواند بیش از حد قانون احتمالات طور چیده شده‌اند که او میبایست 1/5 از همه تنگه‌هایش را ببازد برنده گردد؟ ولی بعضی افراد گاه و وقت مقدار زیاده به دست می‌آورند. یکی از شنوندگان پاسخ داد: همین طور استاد درکت پاسخ داد. ولی با این حال این سوال در ذهن من مطرح می شود که آیا پولی که از این طریق به دست می آید ارزشی ماندنی برای آن شخصی خوش اقبال خواهد داشت؟ در بین آشنایانم افراد زیادی از موفق ترین مردان بابل وجود دارند، ولی از بین آنها حتی یک نفر را هم ندیدم که موفقیتش را از یک همچون طریقی به دست آورده باشد. شما که امشب اینجا جمع شدید خیلی از شهروندان مهم شهر را می شناسید. برای من خیلی جالب است که بدانم چه تعدادی از شهروندان موفقمان حاضرند برای شروع موفقیت بر جانب قمارخانه‌ها سرمایه گذاری کنند. هر یکی از شما اینهایی را که می شناسید معرفی کنید. پس از سکوت طولانی شخص با سخنانی هزل آمیز خود از جایش برخاست و گفت: آیا خودت در بین کازینوداران یگان تحقیقات گذراندی؟ تو بگو حتی یک نفر. ارکد جواب داد: اگر هیچ کدام از شما چیزی در مورد کسی به ذهنش نمی رسد، آنگاه در مورد خود شما سوال می کنم: آیا برنده ثابت قدم در بین شما هست که برای شرح یک همچون منبع درآمدی بیمیل باشد؟ به سوالش با یک داد و فریاد از انتهای تالار و قاه خنده در میان تالار پاسخ داده شد: به نظر می رسد که نمی توانیم اقبال را در این جایها پیدا کنیم. او ادامه داد: بگذارید موردها را بررسی کنیم. آن را در یافتن یک همیان گم شده هم پیدا نکرده ایم. در قمارخانه ها هم نبود. در مورد مسابقات اسب دوانی هم باید اعتراف کنم که تنگه هایی که من در این شرط بندی ها از دست دادم خیلی بیشتر از تنگه هایی بود که به دست آوردم. حالا بگذارید تا معاملات و تجارت های من را در نظر بگیریم. آیا این طبیعی نیست که یک معامله پرسود را خوش اقبالی بنامیم و به حساب توانایی های فردی و تلاش هایمان نگذاریم؟ کم کم باید به این نتیجه برسیم که ما از چشم الهی افتاده ایم. شاید او واقعاً به کسانی کمک میکند که صادقانه از او طلب نمی کنند. کسی برای ادامه بحث نظری دارد؟ بازرگان پیر با جامه‌ای با حشمتی سفید رنگ برخاست: با اجازه شما حرکتی ارجمند و دوستانم صحبت دارم. طوری که من از سخنان شما متوجه شدم باید برای موفقیت‌های اقتصادی خود وابسته توانایی‌ها و هنری خود باشیم. بنابراین باید آدم دستیابی به موفقیت‌هایی را که می‌توانستیم به دست آوریم ولی در دستیابی به آنها ناتوان مانده‌ایم را بنویسیم. اگر همه آن موفقیت‌ها اتفاق می‌افتادند، دیگر مثالی برای واژه خوش اقبالی پیدا نمی‌شد. چون آنها اتفاق نیفتادند، نمی‌توانیم آنها را جزئی پاداش‌های خود در نظر بگیریم. حتما بسیاری از مردم چنین تجربه داشتند. ارکد گفت: ما نزدیک می‌شویم. در بین شما یگان نفر تا کنون امکانیت خوبی به سراغش آمده است ولی او آن امکانیت را از دست داده باشد. دستای زیادی بالا رفت. در بین آنها دستی بازرگان هم بود. چون شما به این نکته اشاره کرده، از شما می‌خواهم که ابتدا صحبت کنید. ارکد به او اشاره کرد: با کمال میل داستانی را بازگو می‌کنم. او ادامه داد: در مورد چیزی که شما توضیح دادید، در مورد اینکه امکانیت ممکن است چقدر به یک فرد نزدیک شود و آن فرد ممکن است چقدر ناآگاهانه آن را از خود دور کند. این ضرر نسبت به خود و در نهایت باعث تأسف در آینده او می شود. چندین سال پیش، زمانی که من خیلی جوان و نو عائله دار شده بودم و سخت مشغول کسب و درآمد بودم، پدرم روز به خانه آمد و با شوق بی پایان گفت که وارد یک سرمایه گذاری شده است. پسر یکی از دوستان صمیمیش
به قطعه زمینی بیکار خوابیده که دقیقاً در اطراف دیوارهای شهر بالاتر از سطح کانال آب قرار داشت و هیچ آب به آن نمی رسید توجه پیدا کرده است. او برنامه ریزی کرده بود تا آن زمینی را بخرد و 3 چرخاب بزرگ که با گاو چرخیده می شدند بسازد و آب زندگی بخش را به آن خاکی حاصل خیز برساند. سپس زمین را با قطعه های کوچکتری تقسیم کرد و با ساکنان شهر به عنوان چراگاه گیله ها بفروشد. در نهایت او پولی کافی برای انجام این برنامه نداشت. او هم مثل من جوانی بود که درآمدی معمولی داشت. پدری او هم مثل پدری من خانواده‌ای بزرگ و درآمدی کوچک داشت. از این رو او تصمیم گرفت تا گروهی را برای انجام این سرمایه گذاری جلب نماید. این گروه از 12 نفر عبارت بود که می بایست همه آنها دارای درآمدی می بودند و قبول می کردند تا آماده شدن زمین برای فروش 1/10 از درآمدشان را برای این سرمایه گذاری در نظر بگیرند و سپس به صورت عادلانه با توجه به مقدار سرمایه گذاری هر یک در فایده سرمایه گذاری شریک می شدند. پدرم به من گفت: پسرم، تو از استعداد جوانیت استفاده کن. این آرزوی من است که تو برای من شروع به ساخت یک اموال ارزشمند کنی تا در میان مردم محترم شوی. آرزو دارم تا تو از تجربه اشتباهات خالی از فکر پدرت استفاده کنی و فایده ببری. این آرزوی من است. من پاسخ دادم: پس این را به تو نصیحت می کنم. کار را انجام بده که من می بایست در سن تو انجام می دادم. از درآمدهایت 1/10 را کنار بگذار تا در این سرمایه گذاری ارزشمند شرکت کنی. با این 1/10 درآمدت و نیز با چیزی که آن برایت در می آورد می توانی قبل از این که به سن من برسی ثروتی ارزشمند برای خود دست و پا کنی. سخنان تو سخنان اندیشمندانه است پدرم. من مشتاقانه آرزوی ثروتمند شدن را دارم، ولی خراجات زیادی هستند که برای درآمدی من نقشه کشیدند و به این خاطر من زیاد مایل نیستم تا کاری را که به من گفتی انجام دهم. من جوانم و فرصتهای زیادی دارم. من نیز در سن تو این گونه فکر میکردم، ولی حالا سالهای زیادی گذشته است و من هنوز مقدمات را انجام ندادم. پدرم، ما در دوره متفاوت زندگی میکنیم. من از اشتباهات دوری میجویم. پسرم، درست است که فرصت برای تو بسیار است، ولی این فرصت است که میتواند سبب افزایش ثروت تو شود. به تو پیشنهاد میکنم که وقت را از دست نده. فردا پیش پسری دوست من بره و با او گفتگو نموده 1/10 از درآمدت را در این معامله سرمایه گذاری کن. بدون نگرانی فردا پیش او برفت. فرصت ها برای هیچ کس صبر نمی کنند. امروز اینجا هستند و فردا می روند. پس بیجون. با وجود نصیحت های پدرم در مورد این کار بیمیل بودم. لباسهای جدید و زیبای به تازگی توسط تاجران از شرق وارد شده بودند. لباسهای پرشکوه و زیبایی که من و همسری خوبم احساس کردیم باید هر کدام یکی برای خودمان داشته باشیم. اگر قبول میکردم که 1/10 از درآمدم را در این شرکت سرمایه گذاری کنم، باید خودمان را از داشتن آرزوهای مثل این و چیزهای دیگر محروم میکردیم. به هوای تصمیم گیری قضیه را به تأخیر انداختم تا دیگر دیر شد. و در پی آن افسوس از آن من شدن. سرمایه گذاری آنقدر سودمند بود که هیچ کس فکرش را نمی کرد. این داستان من بود که نشان داد چگونه امکانیت به من روی آورد و من چگونه گذاشتم که از پیش من برود. در این داستان دیدیم که امکانیت چگونه صبر می کند و به سمت آن انسان می رود که آن را در آغوش می گیرد. مرد سبزینه و بادیه نشین گفت: برای صاحب شدن به دارایی همیشه باید از یک نقطه شروع کرد. این شروع می تواند چند تیکه طلا یا نقره باشد که شخص اینها را از جیبش به سمت اولین سرمایه گذاریش روانه کرده باشد. من خودم صاحبی گله های زیاده هستم. شروع کارم خریدی 1 گوساله در عوض مقدار نقره زمانی بود که نوجوان بودم. این شروع ثروتمند شدن من بود. این اتفاق برای من خیلی مهم بود. شروع کردن برای ساخت ثروت در مورد او مثالی خوبه برای امکانیت خوب است که ممکن است به سراغ هر کسی بیاید. برای همه قدم اول، یعنی تغییر دادن درآمد از مهنت جسمانی به درآمد از سرمایه، یک قدم مهم است.
برخی خوشبختانه این کار را زمانی که جوان هستند آغاز میکنند و در موفقیت اقتصادی پیشه میگیرند و برخی متاسفانه مثل پدری این بازرگان در سن بالایی تازه به فکر میافتند. اگر این دوستی بازرگانمان این قدم را در جوانی زمانی که آن امکانیت به او روی آورد برمی داشت، امروز از نعمت بیشتری دنیا خوشحالتر بود. اگر دوستی خوبی ما که سرگذشت خود را به ما نقل کرد از امکانیتی در نزد او گذاشته شده ماهرانه استفاده می برد، امروز وی می توانست با موفقیت های خیلی بیشتر نائل شود. ممنون. من هم می خواهم حرف بزنم. غریبه از کشوری دیگر برخاست. من اهل سوریه هستم. به زبان شما نمی توانم خوب صحبت کنم. می خواهم اسمی برای این دوستی بازرگانم بگذارم. ممکن است شما این اسم را بی‌آدابانه بپندارید، ولی من می خواهم او را با این اسم صدا کنم، ولی افسوس لغتی را که شما برای این کلمه به کار میبرید نمیدانم. اگر آن را با زبان خودمان بگویم متوجه نمیشوید، پس لطفاً یک نفر به من بگوید که شما انسانی را که از انجام کارهای سودمند برای خود کناره‌گیری میکند چی می‌نامید؟ کشاله‌کار، تنبل. با آوازی بلند گفت کسی. او همین است. فردی سوریگی داد زد در حالی که دستش را از روی هیجان تکان میداد. او از امکانی داده شده استفاده نمی کند، صبر می کند. میگوید حالا کارهای دیگری دارم، بعداً در موردش تصمیم میگیرم. امکانیت برای همچون شخص صبر نمی کند. امکانیت فکر می کند که اگر شخص تصمیم داشته باشد که خوش‌طالع باشد زود گام برمی دارد. هر شخصی که وقتی که امکانیتی به سمتش می آید زود آن را در آغوش نگیرد مثل دوستی بازرگانمان کشاله‌کار نامیده می شود. مرد بازرگان برخاست و با خوش اخلاقی تعظیم به آن مرد کرد. تحسین بر تو ای خارجی، درون دروازه های شهر ما که از گفتن حقیقت نهراسیدی. حالا بگذارید داستان دیگری در مورد موقعیت ها بشنویم. ارکد گفت یگان نفر تجربه دیگری دارد تا برایمان تعریف کند. من دارم. مرد میانسالی با جامه سرخ پاسخ داد. من یک خریدار حیوانات، بیشتر شتر و اسب هستم. بعضی وقت بز و گوسفند میخرم. داستانی که میخوام تعریف کنم صادقانه میگوید که چطور یک شب زمانی که اصلا انتظارش نداشتم امکانیت به سراغم اومد. شاید به همین علت بود که گذاشتم از دستم برود. شما باید قضاوت کنید. من یک بیگاه پس از سفری 10 روزه‌ای بی ثمر و جستجوی شتر به شهر برمیگشتم و از دیدن دروازه های بسته شهر سخت به خشم آمدم. وقتی که برده های من در حال پهن کردن وسایل برای سپری کردن شب بودند تا شب را به آب و غذا در پشت دروازه ها بگذرانیم، کشاورز سالخورده که او هم مثل ما پشت دروازه ها گیر کرده بود نزد من آمد. مردی محترم او مرا خطاب کرد. از حال و روزت تخمین میکنم خریدار باشی. اگر این طور است میخواهم که بهترین گله گوسفندان را قیمتش نیز در حال افزایش است به تو بفروشند. حقیقتا همسری عزیزم مریض است و تبی شدیدی دارد. باید هر چه زودتر پیش او برگردم. این گله را از من بخر تا من و برده هایم بتوانیم سواری شترها شویم و برگردیم. آنقدر تاریک بود که نمیتوانستم گله را ببینم، ولی از سر و صدایش معلوم بود که گله بزرگ است. بعد از 10 روز جستجوی بی حاصل برای شتر از معامله با او خرسند می شدم. با شتابی که داشت قیمت مناسبی برای فروش گذاشته بود، با دانش بر این که صبح برده هایم گله را از دروازه داخل می برند و آنها را به سود مناسبی می فروشم. وارد معامله شدم و برده هایم گفتم چراغ بیاورند تا گله را که کشاورز تعداد آن را 900 ذکر کرده بود بشماریم. سردن را با توضیح سختی شمردن آن همه گوسفند خسته و تشنه در آن تاریکی به درد نمی آورم. کار غیر ممکن بود. محترمانه از کشاورز خواستم تا صبح صبر کند تا ما گله را بشماریم و سپس پولش را بدهم. مردی محترم پاسخ داد که لطفاً از 2 حصه پول را امشب به من پرداخت کن تا بتوانم حرکت کنم. من داناترین برده‌ام را اینجا میگذارم تا در شمردن گله در صبح با شما کمک کند. او انسان قابل اعتماد است و شما میتوانید فردا باقی مانده پول را با او میدهید. ولی من هم گردن شخی کردم و از پرداخت در آن شب خودداری کردم. صبح روز بعدی قبل از این که من بیدار شوم دروازه ها باز شد و این 4 خریدار برای خرید گله بیرون آمدند. اینها برای خرید در قیمت های خیلی بالای مشتاق بودند، زیرا شهر تحت محاصره بود و تقاضا برای غذا بالا رفته بود. کشاورز تقریباً 3 برابر قیمتی که دیشب به من پیشنهاد داده بود برای فروش گله‌اش دریافت کرد. آن قیمتی که دیشب به من پیشنهاد داده بود برای فروش گله‌اش دریافت کرد. آن امکانیت خوبی بود که من از دست دادم. این یک داستانی غیر عادی بود. ارکد گفت
پس چگونه حکمت از آن گرفتن ممکن است؟ گپ در سری آن است که اگر ما مطمئن باشیم که معامله عاقلانه است، ما پسنداز را فوراً پرداخت خواهیم کرد. یک استاد زین اسبساز این را گفت اگر معامله خوب باشد، این گونه هم در برابر ضعف خود و هم در برابر مشتری های دیگر مسئول میمانیم. ما انسان های قابل تغییریم. واقعا باید بهتر در مورد تغییر در تفکرمان هنگام تشخیص درست و غلط توضیح دهیم. وقتی چیز غلط است ما واقعا یک رو میشویم و وقتی چیز درست است ما تمایل داریم تا تردید کنیم و اجازه دهیم فرصت از دست برود. اولین قضاوت من همیشه بهترین قضاوت من است. با این حال همیشه برای قانع کردن خودم برای انجام دادن یک معامله که واقعا سودآور است خیلی مشکل است. بنابراین به عنوان محافظت در برابر ضعف خودم همیشه امانت روی معامله میگذارم. این مرا از افسوس آینده برای امکانی که برای من بود و آن را از دست دادم محافظت میکند. ببخشید، دوباره میخوام صحبت کنم. مردی سوریگی دوباره از جایش برخاست. این داستان‌ها خیلی شبیه هم هستند. هر بار فرصت به دلیل مشابه از دست می رود، هر بار فرصت به سراغ شخصی کشاله‌کار می آید و برنامه خوبی می آورد و هر بار هم فردی کشاله‌کار را دودیله می کند و به موقع و زود آن را در آغوش نمی گیرد. چگونه می شد با این روش انتظار موفقیت داشت؟ سخنان خیرتمندانه بود دوست من مردی خریدار پاسخ داد. در هر دو داستانی بالا امکاناتی خوب از فردی کشاله‌کار فرار کرد و این غیر طبیعی نیست. روحیه کشاله‌کاری در تمام انسان‌ها وجود دارد. ما آرزومند ثروت هستیم ولی بیشتری وقت فرصت به سمت ما می‌آید. آن روحی کشاله‌کاری ما را وادار می‌سازد که هنگام قبول این امکانیت مانع‌های زیاد به عمل آوریم. با گوش دادن به این سخنان خود را بدترین دشمن خود می‌یابیم. در روزهایی که جوانتر بودم این قضیه را با این وضوحی که دوستی سوریگی من توضیح داد نمی‌فهمیدم. اول فکر میکردم که این قضاوت ضعیف من است که باعث می شود معاملات پرسود را از دست بدهم. بعداً آن را به موقع سرسختانه خود مربوط دانستم. در آخر متوجه شدم که این مسئله مربوط می شود به یک نوع عادت کشاله‌کاری از روی حسی بی‌نیازی، جایی که دقیقاً وقتی عمل است، وقتی عملی زود و قاطع. چقدر از این حس بیزار بودم وقتی که خودش را نشان داد به سرعت خری رام کرده که به عرابه بسته شده از این دشمن فرار میکردم و به سمت موفقیت میشتافتم. سپاسگزارم. میخوام سوالی را از جناب بازرگان بپرسم. مرد سوریگی باز به صحبت همراه شد. شما لباسهای با شکوه پوشیده به انسانهای فقیر شبیه نیستید. مانند انسانهای موفق صحبت میکنید. و ما بگید آیا حالا زمانهایی که کشاله‌کاری به سراغتان میآید متوجه آن میشوید؟ من هم باید مانند دوستمان خریداری میافتم و بر آن غلبه میکردم. تاجر پاسخ داد. برای من ثابت شد که کشاله‌کاری مانند دشمنی است که همیشه در حال کمین است تا اقدامات من را خنثی کند. داستانی که من تعریف کردم فقط یکی از آن فرصت‌های زیادی بود که توسط کشاله‌کاری از خود فراریش دادم. پیروزی بر این روحیه با شناخت آن آسان می شود. هیچ شخص آگاهانه به دزد اجازت نمی‌دهد تا انبار گندمش را خالی کند. همان طوری که هیچ شخص به دشمنش اجازت نمی‌دهد تا مشتریانش را پراکنده کند و تمام سودهایش را از او بگیرد. وقتی که متوجه شدم کشاله‌کاری اعمال مانند این دشمنان را انجام می‌دهد، با تصمیم و برنامه بر آن پیروز شدم. پس هر کس باید بر روحیه تنبلی خود غلبه کند قبل از این که انتظار داشته باشد در خزینه‌های عظیم ثروت بابل سهیم باشد. نظری تو چیست ارکد؟ چون تو ثروتمندترین فرد بابل هستی، بسیاری تو را خوش‌طالع ترین میپندارند. آیا موافق هستی که هیچ شخص به نیت موفقیت نمی رسد مگر اینکه روحیه تنبلی را به صورت کامل در خود از بین ببرد؟ دقیقاً همین طور است میگویی. ارکد پاسخ داد. در طول دوره‌های بلند زندگیم نسل‌ها را از پس نسل‌ها دیدم که در راه تجارت علم و یادگیری به پیش اینچنین به سمت موفقیت می‌رفتند. فرصت به سراغ همه آنها می‌آمد. بعضی از آنها به فرصت‌هایشان چنگ زدند و پیوسته و مداوم به سمت آرزوهای لذت بخش خود حرکت کردند. ولی اکثری آنها بیمیلی کردند و این چنین دودلگی نشان داده به عقب افتادند. ارکد به سمت مرد نساج برگشت. تو پیشنهاد کردی که در مورد خوش اقبالی صحبت کنیم. نظری خودت درباره این موضوع چیست؟ من خوش اقبالی را به شکل دیگری می‌دیدم.
من گمان می کردم که آن که به هیچ تلاشی به دست می آید، حالا متوجه شدم آن چیزی که من به عنوان امکانیت می پنداشتم ریشه چیزهایی که یک شخص ممکن است برای خود به دست آورد نیست. از بحثمان متوجه شدم که برای خوشطالع بودن لازم است که انسانها از فرصتهایشان استفاده کنند. بنابراین در آینده باید تلاش کنم تا بهترین این فرصتها را در آغوش بگیرم و از آنها استفاده کنم. تو حقیقت بحث ما را به خوبی متوجه شدی، جواب داد ارکد. خوش اقبالی که ما پیدا میکنیم معمولا در پشت امکانیت هایی است که به سمت ما می آیند و در چیزهای دیگر کم به نظر می رسند. اگر دوستی تاجرمان امکانیت بزرگی را که پیدا کرد و فرصتی را که خداوند به او پیشنهاد داده بود میپذیرفت، اینچنین دوستی خوبمان خریداری حیوانات از امکانیت به دست آمده در خرید گله استفاده میکرد، آنها را به سودی خوبی میفروخت. هر دو از خوش اقبالی خود لذت میبردند. ما این بحث را انجام دادیم تا راه برای جذب خوش اقبالی به خودمان بیابیم. فکر میکنم که راه را پیدا کردیم. هر دو داستان نشان داد که چگونه خوش اقبالی در پشت امکانیت ها می آید. در این بحث حقیقت نهفته شده که بسیاری از داستان های مشابه در مورد خوش اقبالی، چی در مورد سود و چی در مورد زیان، قادر به تغییر آن نیستند. حقیقت این است: خوش اقبالی می تواند با قبول امکانیت ها به دست آید. اینهایی که زیرکانه فرصت ها را برای بهتر شدن وضع خود جذب می کنند، نظری عالیه خوب را به خود جلب می کنند. او همیشه از کمک کردن به آنهایی که خوشحالش می کنند لذت می برد. مردان در عمل خصوصا او را خیلی خوشبخت می کنند. عمل تو را به پیش به سمت موفقیتی که آرزویش را داری پیش می برد. مردان عمل می کردگی مخصوصا مورد توجه